ای لاله ای چراغ کوهستان باغ و راغ، در من نگر که می دهم از زندگی سراغ. ما رنگ شوخ و بوی پریشیده نیستیم، ماییم آنچه می رود اندر دل و دماغ. مستی ز باده می رسد و از ایاغ نیست، هرچند باده را نتوان خورد بی ایاغ. داغی به سینه سوز که اندر شب وجود، خود را شناختن نتوان جز به این چراغ. ای موج شعله سینه به باد صبا گشای، شبنم مجو که می دهد از سوختن فراغ.